بعدشم تاوانشو بدجوری ازت میگیرم، میدونی که نه؟ میدونم، ولی حقت بود. یعنی چی؟ مگه چی کار کردم؟ دیگه میخواستی چی کار کنی؟ منو پشت سرت بذاری و پاشی بری خونه مامانت؟ آها، راه حلش اینه که منو به خودت ببندی. بفهم دیگه. میخوام یه عمر اینطوری پیشت باشم، از پیشت جم نخورم، نزدیکت باشم. نمیخوام یه لحظم جدا بشیم.